سلام همه عزیزای دل خودم، امیدوارم حالتون خوب باشه و هر روزتون بهتر از دیروز. چطوری رفقای گل؟ به چنل خودتون خوش اومدید. امروز اومدیم همراه مادرم می‌خوایم به 2 تا ویدیو ریاکشن بریم. یکی که اولین فضانورد افغان که رفت سمت فضا، بعد خیلی جالبیش اینه که به من نوشته بودن کتاب قرآنم برده بوده اونجا. یعنی به عنوان یه شخصی که اولین بار هم فضا رفته از طرف افغانستان هم کتاب قرآن برده دیگه. اصلا یه چیز جالب واسه من. در آخر هم می‌خوایم یه ویدیو کوتاه داشته باشیم، یه دختر خانومی که میاد صحبت‌های خیلی جالبی می‌کنه در مورد ایران و افغانستان. بچه‌ها حرف زیادی می‌زنیم، لایک کامنت سابسکرایب یادتون نره. مثل همیشه خیلی عشقید. بریم سراغ ویدیو. 33 سال قبل از امروز شوروی وقت با طرف‌های افغان به توافق رسیده بود که نیروهایش را از افغانستان خارج نماید. این زمان حکومت دکتر نجیب الله است. روسیه قبل از خروج به رئیس جمهور پیشینشون دکتر نجیب الله فیصله دیگر اقدام کرد. و آنها و این فضانوردایی بودن که داشتن میرفتن سمت فضا. آره عبداللهد اونا اونجا وایستاده. فرستادن یک افغان به فضا بود. عبداللهد مومن در میان 400 تن برای این مأموریت انتخاب می شود. اولین مسلمان به سطح جهان که همراه با خودش قرآن کریم را نیز به فضا میبرد. من همیشه فکر میکردم لباساشون خیلی بزرگتر و یوغورتر از این حرفا باشه. اون زمان قدیم بوده دیگه. خب مثلا طرح اولیه بوده، اونجوری نبوده. الان خیلی فرق داره به خاطر همونه. بعد خیلی جالبه، میگه الان خودش هم داره میگه اولین کسی بوده که قرآن کریم رو با خودش برده داخل فضا. اولین مسلمان به سطح جهان که همراه با خودش قرآن کریم را نیز به فضا میبرد. پس از تمرینات شدید و آمادگی های چند ماهه برای رفتن به مدار زمین آماده می شود. لحظه تاریخی، لحظه‌ای که یکی از افتخارات مهم برای افغانستان است. مومن یکجا با همکارانش از پایگاه بایکانور قزاقستان به سوی پایگاه فضایی میر حرکت می کند. رئیس جمهور از کابل این همه اینجا آره نشستن که مثلا چیز بشه سمت فضا داره میره، دارن رسیدگی میکنن. میگم خیلی خبر خیلی خوبی براشون بوده دیگه که اولین فضانورد افغان مثلا سمت فضا رفته باشه. برای اولین بارم بوده دیگه. آره دیگه معلومه که ولی خیلی خوب بوده. ببین افغانستان قدیم خیلی جلوتر از این حرفا بوده به نظرم. با وی ارتباط میگیرد. فضانورد افغان نیز در مورد سفرش صحبت میکند و به این ترتیب پشتو زبان چهارم می شود که در فضا با آن صحبت می شود. ما بسیار خوش هستیم. البته این موفقیت تیم محمد دوران عضو دادگی در پایگاه بایکانور نه تنها موفقیت ما بلکه رفیق احد است، بلکه از تمام مردم افغانستان است. ما اینطور فکر میکنم در این لحظه که فکر میکنم ما خودمون پرواز کردیم. عبداللهد مومن پس از برگشتش دوباره به زمین برای کشورش یک افتخار بزرگ به دست می آورد. چقدر تشویقش کرده، واقعا داشته جای تشویق داشته. اصلا میگم یه افتخار خیلی بزرگ بوده برای افغانستان دیگه. کمتر کشورهایی بودن که مثلا چیز میگن. بعد فکر کن هدف افغانستان که الان هر کی اسمشو بیاره میگه همش جنگ و اینا، فکر کن بگی یه فضانورد داشتن رفته اولین بار به سمت فضا. اونم مال خیلی وقت میشه. اونم آره تو زمان مثلا چی خیلی اصلا باره خود. عجب آدمی بوده واقعا، جای تقدیر داره ازش انجام بشه. قرآن خدا. آره بعد قرآنم برده. میگم یه چیز جالبی افتخار بزرگ به دست می آورد. در جاده‌های شهر کابل هزاران تن به استقبال مومن آمده بودند و همه خوشحالی و یک احساس خاص داشتند. در مرکز این خوشحالی عبداللهد مومن جا دارد. بعد از اتصال با این خودشه عبداللهد مومنده سیشن میر که زمینی یکی خاک افغانستان و در مجموع کلی کره زمین خوب مشاهده میشه. از اونجا مساعد ما در وقت دفعه اول بالای افغانستان آمدیم و دیدیم ایره بدون کدام ظاهر بینی بسیار مقبول وطنی ما. اتحاد شوروی افغانستان در آن زمان در جمله کشورهای حساب می شود که یک فضانوردش به مدار زمین می رود. رئیس جمهور نجیب الله برای عبداللهد مومن مدال اولین مدالیه که طرف رئیس جمهورشون میگیره. خیلی درست. آره میگم پس اون قدم چیزم دکتر نجیب برای چند سال پیشه بچا بنویسید. یادم رفت یکی از بچه‌ها برای من نوشته بود دقیقاً که مثلا چیز داره زمین میرود. رئیس جمهور نجیب الله برای عبداللهد مومن مدال قهرمانی جمهوری افغانستان را اهدا کرد و این افتخار را یک پیشرفت زرین یاد نمود. تحقیقات و تجارب کیهانی اجرا شده در مدار
به تکانه جدید در اطلاع علوم ملی ما مبدل گردیده و رشد رشته‌های گوناگون اقتصاد افغانستان را تأمین خواهد کرد. خیلی این رئیس جمهورش، حالا من نمیدونم چه کسایی قبولش داشتن یا چه کسایی قبولش نداشتن، ولی فیلمایی که ازش دیدم احساس میکنم خیلی توی علم و دانش میخواسته مردمش رو پیش ببره. دکتر نجیب، خب بعد احمد شاه، خب درسته. خیلی مثلا جنرال دوستم، هر کسی خب مخاطب خاص خودشو داشته. خب ولی ما نمیتونیم بیایم بگیم مثلا این بد بوده، این بد بوده، این بد بوده. خب چون نمیشه. ببین مثلا حساب کن بین مثلا 15 میلیون آدم، مثال دارم میزنم، خب یا بگی من فقط عاشق دکتر نجیبم، یا بگی مثلا من عاشق احمد شاه. اونو که میدونم هر کسی میاد روی زمان خودش مثلا کار خوب خودشو کرده. خب یه عده عاشقش بودن، یه عده با کارش حال نمی‌کردن، بودن آقا این فلان مثلا خونخوار بوده، مثلا این طرف این کارو کرد به خاطر همونه. ولی از نظر ما مثلا تو زمان خودش خیلی کارو کرد، چون مثلا ما ویدیو ازش رفته بودیم که مثلا خدایا این گنجینه ملی ایران بود، طلای بود، تاج و طلا اینا بود، اسمش هم یادم که خیلی محافظت کرده بود داخل افغانستان، دست کسی نیفته. میفهمی خیلی کارهای دیگه کرده بود. مثلا ما ویدیوهاشو رفته بودیم که سر میزد به کارگرا که حقوقشون که مثلا بهشون به موقع پرداخت شده گردن. ما این چیزا رو دیدیم ازش. خب هر کسی که میاد روی دوره سلطنتی یا حالا هر یه ارگانی که پیش میاد، اون درصد خوبیه که مثلا مردم بهش جذب میشن یا مردم بیشتر قبولش دارن مهمه، تا اینکه بگن که برگرده بگن وای این که اومد رو کار افتضاح بود، این سری چیزا. میگم هر کسی مخاطب خاص خودشو داره، بخاطر ما نمیتونیم هیچ وقت تصمیم بگیریم کی بد بوده که خود، چون ما نه اونجا بودیم نه تو زمان اون موقع بودیم که مثلا بگیم این کار کرده، نه داخل افغانستان تا حالا رفتیم که بگیم اینی چیزی. که رفته الان قرآنم با خودش برده توی کره دیگه. آره واقعا اصلا یه چیز عجیبه. پرواز کیهانی افغان شوروی افقهای جدید همکاری را در برابر مردمان دو کشور میگشاید. افغانستان 3 دهه قبل یک نیروی هوایی قوی و سکتور پیشرفته هوانوردی داشت، سکتوری که چهره‌های مانند مومن را در آغوشش پرورش داد. جنگ‌های داخلی اما همه چیز را از این کشور گرفت و خاک زمانی که جنگ‌های داخلی داخل افغانستان بود. بله متاسفانه 40 سال جنگشون خیلی اذیت. که 40 سال کم چیزی نیست. ببین ما 8 سال داخل ایران جنگ بود، وضعیتمون چی بود؟ اینو 40 سال جنگ بوده داخل. رمانان را با آغوش جنگ سپرد. یو ډیر غختلی او پیاوړی پاوز مونږ درلوده، 15 لکه وسلوال پاوز مونږ درلوده چې دا د وخت په ډیرو مدرن او عصري وسلو او تجهیزاتو سمبال شوی پاوز و. 12 اپریل مصادف است با روز جهانی هوانوردی. جایگاه افغان‌ها در این بخش تاریخ بزرگ دارد. افغانستان در طی 20 سال گذشته در توانمندسازی نیروهای هوایی و هوانوردی بیشتر تمرکز نموده است و شاید این کشور دوباره به تاریخ زرین خویش برگردد. حالا میگم بچه یه ویدیو کوتاه میخوایم یه دختر خانوم ببینیم، اونم خیلی جالبه. صحبت کرده در مورد افغانستان که مثلا بین اتحادها چرا توهین میکنن اینجور حرفا. بریم اونم بشنویم. من جای تاسف داره که 2 تا ملت فارسی زبون افتادن تو فضای مجازی شرف و ناموس همدیگه رو فحش میدن. ما وقتی خودمون به خودمون احترام نمیذاریم انتظار نداشته باشیم اون غریبه اون اجنبی که داره کشورمون رو اداره میکنه به ما به حق و حقوقمون احترام بذاره. بله اینم یه صحبت خیلی کوچیکی بوده. یه دختر خانم واقعا هم حق میگه وقتی ما خودمون 2 تا فارسی زبونیم، وقتی به خودمون احترام نمیذاریم چه انتظاری داریم از بقیه؟ چرا اونای دیگه به ما توهین نکنن؟ کوتاه اما مفید. آره واقعا کوتاه، واقعا هم مفید بود هم کوتاه بود. بچه‌ها میگم اینم 2 تا ویدیو خیلی جالب بود. یکی از اولین فضانوردی که قرآن برده بود سمت فضا، یکی هم از صحبت‌های خانم عزیز که اومد یه صحبت خیلی کوچیک و تاثیرگذار گذاشته بود. امیدوارم خوشتون اومده باشه. باز نظرتون تو کامنت‌ها با ما بنویسید. چه من چه مادرم کامنتاتون رو می‌خونیم، دونه دونه‌شون جواب میدیم. میگم یکم طول میکشه به خاطر یه ذره مشکلات داریم، ولی دونه دونه‌شون جواب میدیم، میخونیم. بچه‌ها خیالتون راحت. مثل همیشه خیلی عشقید. تا ویدیو بعدی فعلا.